اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، یک داستان واقعی و عجیب و ساتھ یک سبق آموز درباره مکافات عمل در خدمت شما بیان کنم تا مو از داستانهای واقعی که اطراف از مو میشنوی یا مینگرنی سبق بگیری و کوشش کنی که کدی افرادها، کد دوستها، کد رشته‌دارها، کد همسایگاه کست مو ایگو کار کست غلط نکنی که در راه از خود از مو مای. خداوند متعال اگر مور دو دنیا جزا و سزا میده، باور کین عزیزان من که در امزی دنیا هم مو بسیاری از کارهای و افعالهای بد خو کردارهای بد خو مو کست مینگرنی و بریز مو یک خطره کی گنٹی است. بریز مو ناجوریا اگر مایا بعض اوقات اگر بریز مو بعضی مصیبت ها اگر مایا بعضی اگر مشکلات مایا قرضداریا اگر مو منش زیرش دوب مشی و دیگه پریشانی ها باید مو طرف کردار خو باید توجه کنی، مو باید طرف اعمال خو باید توجه کنی، مو باید طرف گفتارهای خو توجه کنی که ما فلان آدم را چی گپ گفتم چی گپ نگفتم. خب داستان از این قرار است زنی من که در فیروزآبادی یک شهر ایران است یک دکتر قصه مونه که ای زیر دیست یک سرجن که است کار مکت و یک نفر را یک مریض را که است آورد و ای سرجن گفت که پایزی انفکشن کده باید پایزی که است کٹ شونه. البته مر گفت که چون تو دیستی زیر دیست از ما کار مونی دیگه لذا پایزی را تو باید که است کٹ کنی و ما نظارت مونم ما تو مونم که گو کار غلط نکنی. ای دکتر که است موقع که ما رفتم دکتر گفتم از کجایش که است قط کنم از موچی پایش که است گرفتم انت که مو میگی نه کلایای دیست از مورا و از موچی پایش که است گرفته گفت نه گفت برو بالا. ایرانی یک لفظ داره موقع که برو بالا یعنی از بال که است کم بالتر بر کم بالتر بر میتر برو بالا تا ران زیر که است رسید گفت زنجی باید کٹ شونه که زو بعد انفکشن نشود ریمی غیره نکده از این پیش باید کٹ شونه. ای لفظی دکتر کی مگو برو بالا ای دکتر دیگه کی زیر دیست زو کار مکت سرجن او گفت ما یک داستان دیاد محمد. داستان که است از این قرار بود که یک زمان برای ایران که است ایگو گروه که است حمله کرده بود، ایگو شهرش بسیار گرسنگی هم بود و قحطی هم بود. از یک طرف ذخیره اندوزا که است نان و گندم را آرد را که است ذخیره کرده بود تا سودی بیشتر که است دیدش چی باید فایده بیشتر دیدش چی باید و از طرف دیگه هم مردم ها هم بسیار گوشنه بودن دیگه و میلاو نموشدین خلاصه اونایی که پیسه داشتن اونا هم رفتن میخریدن. بعد از من که است یک روز گفت بایی بابوری فلان ذخیره اندوز فلان دکاندار گرشی تا یک قطره گندم و نان و جو پیدا کنی که تاکي از گوشنگی نمری. ما که است گفت که بابی خو رفتم فلان دکان که پس انبار ازو گندم بودور گفتم که بایی نان بدی. بابی هم گفت که است تازه ورم قیمت 4 گونه که در میدادک. او گفت برو بالا. مثل امزی دکتر ویلیم گفت برو بالا. بابا چی بالا بوری دیگه 4 گونه زول تو گیران کردی ال بازم درو میگه برو بالا که است. لذا ای دکتر میگه داستان د ذهن بود و جملات از دکترم د ذهن مات از قضای الهی کی توخ کردی اون مریضی کی روی بریز نبود و پایشال انفکشن کده کٹ مشدرو ای مو شخص بود که در زمان جنگ سامانای خو ذخیره اندوزی کرده بود، ذخیره اندوز کرده بود یعنی ذخیره کرده بود و گیران سودا میکرد و همون لفظ استعمال میکرد برو بالا. چندین سالها بعد اون مو دکاندار را ما در روی بری خو میگم که دکتر درو میگه برو بالا با پای شرکت است تا رانچ که است قط کو یعنی کٹ کو شیرا میگم ما بخیم و اپریشن که است لددم حال ما به حال شدم و رفتم برود صحنی هاسپیتال و بیمارستان. یک فکری مرا گست گرفت که بابا ای خدایا ای بس چی است. لذا ای دکاندار او زمان کد مردم ظلم مکت و ای زمان که است پایش که است درو کٹ مشه و امو جملاتی که چندین سال پیش گفته بود خوچی امروز دکتر درباره پایش درو مگه. برادرانی من مو چقدر که است مردم را کد زبان خو دشنام میدی برش تهمت میزنی مو چقدر مردم را که است دربارهش او را توهین چی که است مونی مذاق های بیجا که است مونی مو چقدر افرادها را که است بیابرو مونیم دکاندارا را اگر توخ کنی چقدر تو سودار درو گیران سودا میده یک غریب ده یک فقیر هر ظلمی که نسبت به انسان ها کنی زنی من خداوند متعال علاوه بر از دنیا در این دنیا هم که تو را نشون میده. لذا
دمنی علمی اخلاق و تعلیمات اهل بیت علیهم السلام اخلاق که است بسیار زیاد تاکید شده که انسان طرف اخلاق خود توجه بده، طرف کردار خود توجه بده و مراقب نفس که است باشه و کوشش کنه که وسوسه شیطان در ذهن شی که است نندازه. امروز متوق منی که دوستی ها، رشته دارها از خاطر امروز زبان، از خاطر امروز کردارها ما بین هایش که است دوری ایجاد شده. پروردگار عالم دسته های از ما و شما رو بگیره تا ما و شما در راه راست که است بایی و یگو فرد را یگو بنده خدا را برش ظلم که است نکنی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.